ما هون نوشتیم نیمه یا حکم میشه برا فرات نامه بزنیم همه دختر اینش هم چه بگم ما اگر ایانه رو مخصوص اونم دایی توری خو آقا اپراتور باش بگو فاناش فایده نه یه بخدا ما اول منم این شاکی که بیزارم سلام به بینندگان عزیز کانال ظلما خوش آمدید. امیدوارم تا پایان این ویدیو همراه ما باشید. تصور کنید یک زن بی خانمان با پاهای آسیب دیده و مشکلات فراوان شب و روز را در کوهستان‌های بسیار خطرناک و پر از حیوانات وحشی دنبال کلبه‌ها و غارهای مخفی بگردد. خب ما امروز یه خورده وسیله لیسیوم برام تا زهرا اونم در ساحل. دیروز هم خدا آقا مسعود قرچه ویره ره خاطرمون زریانی که آقای مرادی اومدی و زهرا خواسته بوری که بیاین و من هرچی باشه حرف زنیم در نورجش بیا. حالا دامرم تا زهرا من در ساحل. سلام خوبی سلامتی ممنون خوش چه خبر سلامتی ممنون شوک ممنون بعد نیست خود بهتره بی بهتری دارم و مسعود در نوم مسعود دوشومه بامزر چی بیتونو اصلا در نوم بخوام ما دوش باید صحبت چون دوش بسین گسو بیام در نوم در کور مفده بعضور هم نومه نونو در کور رفته اصلا نه ما دوش رفتم باید صحبت چون قانه شردم که حالا امشونه خان تنها بوم صبح بیام دنونو مگم بس صبحی چه ما رفتم داخل شهر بیام اومه بو نه نوم در کور من نونو میری گوله زیر رفت نگاه داشت نو حتما یه چیشه هیا یه جوری دی فهم مگم مرادی نفهم خود نردی چی مرد گفتم این ازدواج نامه با مسئول روسی چردم خیلی ما اشکان راضی او موقعیت خیلی نونست اعصابش خوب که قبول نچه بعدش فرنا خوبی های از دوش تا دوش پسین شما بی یعنی درست رو مرخصی دوباره داشت شاید مشکل استش پیش اومه بو یا رفته بود داخل شهر یه چیزی بسونه یا رفته بود سر کاری جای انده و مگه یان و ما دوش و مگه اونشون خواهم تنها و مگه داشت اصاب زیچ رفتم بیام اومه بود و داروال تا قرصل تو این مصرف چردی؟ مصرف چه خواهش این چی بهتر رو بیده حتی دو آزمایش هم دوری نونم اگه بینی بهتری خدا نو آیا کی دوری آزمایش نمونده خب من این نفت نیازم بیده نونم والا دکتر خواه مگه واجبه بگی نونم خالیه همون نیم بیشتر همش یک گوشه برش مرسی یکم میشه خدا نفت همه دیست نامه گفتی پا گیره زیاد ها فعلا نیسته هیچی بگیر نه نفت نه بنزین چه خبر بسیار شد چرا؟ آدرینا ریاسفر چرا خوبه نه دستخواه خیلی درسش خونه آراد آدرنا خوبه بد نیست نرفتی ستی میری؟ ما یه بوی بیچه دوشون مرادی مدی نه بخور نبود رفتم و مخه نیپرسه شاید آقای مرادیستیش بگو نه اگه یه اوزاری یه چیچ مثلا متعذر بیده بود نه تاوسه که ما رفتم خب متعذر نو ببینم شده حوصلش نه هر رو بیاده به خاطر بچه‌ل من نیترم هیچی بهش بگم میترسم به جای نه چه بچه‌ل ما برم آیا جای باشتم یه سی مهم نبی ترسم بچه‌ل و من چه میشم بگم خاطر بچه‌ل ها ولی میره مشکل نیستش مراقبت کنم
البته بخوای ظرفالو بشوریم هم یه دقیقه و نیم به این طبیعت بگیرم سون بیننده خیلی کنه باسی؟ نه دست در نکنم سرما خوردم جلون درد کنم دست در نکنه خیلی زحمت کشی باش نه خواهش من اذیتی کنم تا پسی من میره بی اشکال نداره الان نه به جگه مسعودم اومد آقا یه چیز داشته بود بیشتر داشته بود چشم تو هم درست که میخوای روغن هم دارین یا نورین؟ نه روغن نیست بگم الان اجد این آتیش خوردن شو خواستیم درست کنیم یک شام با هرچی بشتون اگر رفت اونجا مجد کس فایده اینا ساده میردن نه خواهش کنم اگه چیدن لازم داشتی بگه تا نفت یه خورده نفت نیست اونا میگه استدایا انگار مامورن کلیسن انگار مامور نیلو تو زمین برا سلام بگردی آقا سلام خوبی؟ سلام چنه جریان چنه جناسا اون سیتی قشنگ داره ساختمونه بکن بالا نه خود چنه سیچه سیما نیگه جریان چنه جریان نگاه سیتی خود تو بگه دنبال چی گردش همه کمکت کنم برا اوه ها مجوز دارم بگرد خود تو بگه شاید ما ترسیم کمکت کنیم تو بگه دنبال چی گردی دنیا دین چی گردم بدین محسودی گردم محسود محسود من شوهرتی نیستو یارا سر خود چه زور میکرده مسعود برا رو بگرد چه زور میکردی؟ نرا داخل آقا حکم تا نشون به حکم تا نشون به هوین داریم من هوین نوشت میدیم یا حکم میشه خب الان زور میسنه چه کرده زور میشه که فرار کرده فرار کرده من واسه خب مرخصی بیتونه فرار کرده فرار کرده نامه بزنیم نامه خشم معرفی کن آب بجرد بگه چی کردی؟ آقای پلیس ها چه اجازه رفتی داخل آقا ایجاد؟ بجرد آقا هر چیزی چنخ بجرد درو خب مجوز داری الان معلوم یعنی فکر کن رفته بو کوره خیلی کلبه داخلش نیست آقا ما مجوز داریم دولت کوبتون بجرد چه ما داریم بعد دونی کنه که چه زوره تو ها من اصلا مرخصی نبید ما دونستیم کنه دیروز هم میره بگو ما مرخصی ولی الان نونیم کنه ما میره قرچ رده ما نونم خود زنجه ما بزنیم ما خود نونیم فرار کرده اومه زندان اومه بدم مرخصی دانش دنیسو الان ما چکیم الان دوان دانش ما که بابر کل اینی نبیگرد
همه جانو با تیما بگرد. آقا سیکو متزوج همه چی این شه متزوج همه چی اندار داخل جشن خوب نیست. قشنگ بگرد حواست بود. نه کسی نیست. آقای پلیس خب ما نیست و غیر کلمه ما یه کلبیده داریم چه تیمه دیشی ما دیروز اومد میرو با ما خمو انقدر چرد رفت ولی امروز نمیره اصلا نو فهمه سشاقم بین ندینه شهرچی رو نومه ما در جریان یه نیستی محسود که 2 روز زندان 2 روز 3 روز گفت زندان تعمیر ها دارم قرار زندان رو تعمیر کنن 2-3 روز مرخصی دانمو گچه که قراره یه بخشی از زندان رو تعمیر کنن بعد چند شاکی داشت که شاکی من زنگ زد که 2-3 روز ده فرصت دیدم تا بیکاری تا بی خدا خوته خود تو علامه دنبال چه من دنبال محسوی گردم خود محسوس خواهی میگن جریانش اینه تیگو خود همین کلبه منه ده کورونه چه؟ همین کلبه منه کورونه چه دنبالش گردی آقا بگرد آقا بگرد اصلا بگرد کورونه محسود فهم درختال اینه شده بید حالا اعتماد داره ریبو گروته بود جونه برا بالا خب بجرد ما خود اجاهایی داری بجرد آقا عجونی کورن معرفیش تا بایلیم چون آدرس اینه که دانه ما گوم سمت خطی درست آقا دیگه 2 روز اومه سمت خطی خب من وقتی گم دیروز ایره بی امروز من قبل چی شای بیان یا زرای گم نو مگه نه آقا دم نو جریان تو سنه یا خوش فهمه سی خیم بین دنبالش هرچی نومه اگر دونی کورن بگو این انت نایسریتی نمش اراضی فن دروی کن یکی که مثلا مامی زندان تعمیر کنین اینو خود تلفن هم ناره که ما زنگ بزنیم یه تلفنی داشت بنده خدای را آی سرباز دیگر پزشن داشت به قد ستو نومه خوشو معرفی کنه نوم خشم معرفی اصلا ما نو نستیم فرار کرده ما نو نستیم فرار کرده ما کوره بدونیم فرار کرده میگم اصلا ایران نومد دیگه شاید ما ندیه بو فرار کرده بود شاخ دیگون در جریانش از کدام معلومه یه چیز پیش شماست. خب آفرین خب خود جناب سرم ما دیگه اصلا امروز ایران نومه سمتی ما دیروز هم میره بی ولی امروز نومه دیروز اومد با من یه دعوای چه در حد 2 دقیقه هم بود اسم تازه هم آقای پراتر گفتم من نه شاید هم واقعا فهمیسته بود امروز شاید ندینش نو میره من نو نوسیت نومه خب از گفت من نرفتی بی این زندان خدا معرفی کنی گو 2 روز زندان او بندی چه ایمانیم سنجرام همین نقدیه مثلا پیل چیه نجرام چه خیلی خطرناک بود چه جرمش خطرناک بود ما فعلا مرخص کردیم که تا 2 روز تا این درست کنیم شاکی هم که طوری نیم اشکال ناره به نونم و امو زامن گیری چه چند روز واسه منه پیشه تری جور کنی آنه خدا یه نمه ما درسته دستورو نخد راستی گون دستورو مرخص دانشه ایران نوشته ولی بعد دستورو باید ساعت چند خشم معرفی که یه 4 روز نومید سمتی خشم معرفی که اطلاع ناشتو حالا شاید یعنی شاید نونستی که فرار کردی؟ نه نونستی کنی ما دونستیم که نومه داخل زنه ولی خود نگه فرار کردم نه نگه فرار کردم یه کلبه مخیبتی گم معلوم دروه کنم یه کلبه منه دینی وضعیت اصلا این محنی که نه رومیه اینه نه جای دارم نه اینی دارم چه بخوام محصولم نه قایم کنم دیروز ایره بی آخرین باری که ما دیمش دیروز عصر بی ساعت خود یه جایی ناشت ما بیره تای زهرا بعدم تو زهراش پرسی اصلا نگه که مثلا ما فرار کردیم یا چی و ما حتی خوشحالم بی ما فکر کنیم آزاده و بی اصلا
با خوشحالی من میرو خنده و اینو ما نونستی فرار کرد امروز خدا اصلا ایره نومه درسی گوت چه ما چه کنی چه کار دست ما بریا ما اینی نارو نه اگر اون روزا میستم تو بگون بگم نومه ما اصلا خمون هم کارش داشتیم کار با ایشان نوریم و دست خمون هم ناراحت برفتیم بگم اصلا تلفن ناره ما خمون یه تلفن داشت یه بچه بی و درسش عقب است به کلاس مجازی داشت گوش نداوه کلبه ماله می خانمه زانار ایره زندگی کنه امیرو؟ ها هم چه بگم ما خمه هم نیستم ما کسی مومن منش هم خرابه خب مال بسیجی زندگی کنین و اینو گفتی شرایط زندگی به خاطر همه که با مسئولینی اومه درسته؟ که نه مگو خسیم تنها بیا داخل من خسیم دست در نکنه ما در جشنمون زنده نیتر من داخل ولی اگر یه زمانی اومد من به ما اطلاع بدم باشه خیلی ما اصلا نون اصلا این جریان نون نیستم سی قرن راتون سلام باید سکنون سی مسئولی اصلا کار بیشان نیست اگه ما بدونستم فرار کرده خون بشی گم برخت معرفی بیشان لازم نمی بیاد حالا خوشی چی پاوز آمن بدبختی که مثلا واسه سیشتا رفت مرخصی گیره و ثابت نمیبنده این زامن خوش با بیسیش ما خیلی ناراحتی نون باید سکنون نه اصلا دوش اگر تا صبح دیگه تا فردا دیگه نگمد زامنم صبحش سیگو آره اگر اومه سمت دو هیچی اگر بازن اگر اومه سمت دو ایانه باشون حتما خطا معرفی کنی انچه سیش بیو باشون سیگو خاله باشون خطا معرفی کسیش بیو اگر من آیا اون زامن نه سیگو اگر من گیرین برده نیست حبسش بیشتری کنه راستی اصلا یه درسته ایشا یه درسته آفرین ایشا اگه حکم زل داشته بیم هر روز مجبور هی بیاین رو بگردین این خانه خوش اذیتی بود خواهیگام اگه اومه ما وظیفه مونه اش بگم حالا خوش هم که هیچی خانه اذیتی بود هر روز هی بیاین رو نبگردین صبح تا الان داریم دنبالتون ما صبح تا ما از صبح تا الان نامدام و جمعه هم چیزای درو پیشی اومدیم دوش اومدیم نه مالا من اگه ایخینم شاید رفته به خونه میری اگه مثلا بتونی آدرس یه چیه تو با آدرس بده حالا آدرس خونه میری نه بچه خواستی برای دومه آدرس خونش شاید رفته بود رو تنها جایی که من حد سیزم برای چون جایی ناش برای رفته بود شاید رفته بود خونه میری ما نونیم ما سر مرخصی دانش سر مرخصی هم نونیم همه چی خشی گفت ولی تعمیرینی نه و درو گفت سر مرخصی مثل دانش سخوش برای هوا مثلا بیاده سیما خمو هم عجیب بیچ مثلا ایچه ولی خدا باور کردیم نونه شیشا خود مثلا این نبی که من ایرو رفت ما باور کردیم محصول رو نیکن اصلا با منو خب آقا یه شماره به ما زنگ بزنیم شماره دو 0993 386 0872 حالا ایسنی بوی حالا اینش نکنید اسمت چنه؟ تو زنگ بزن چه کار اسم اگر ایانه نومه حالا نومه از دوش دارش رفته اگر اومه باش صحبتی کنم حتما ولی خواهشی کنم اینش نکنین که مثلا زندانی بیشتر بویه ده شاید به خاطر شرایط دلش سوتا بویه ما فقط عملیات دارم یه دستی ما نیست ایگو هر چیزی تربیات کمتره ایگو یه دستی ما نیست خطن دونی یه دست بازی و اوننه ما قطعه ما نوچ بیده دیگه اینه بیدیم وظیفه داشتیم دست پنزه بودیم الان نریم ولی اگر اومد تیتو زنگ بزنیم تا بهم بجنیم باید حتما زنگ بزنیم
حتما نه که مثلا صبح یاد تو دوباره بزنی یا که مثلا ما اسم الان بعد سازی زندگی من سه خونه زندگی میکنم سبز چیزی دارم خانم مسئول اگه نداری کسی نداره بی نداره که بخواه شاشه قانون باید این کنی اجرا کنی ما مقصر نیستیم ما مأموریم و معذور باید قانون سال اوله حالا یا من راهنمایی برین داخل تا توی یه چی بتونه داخل احمدی نواز کنم نه دست دار نکنم تشنه تو هم نیست؟ دست دار نکنم اومد حتما یه تمام کنم باش اگر اومد یه زنگی بزن باش حتما زن حتما زنگ بزن نکنه دوباره باش باش دست دارم خدا خدا یعنی گوی راست گفته؟ دلیل چی خب مأمور نیفرستم بیا سی کار شده اومدی رو مرخصی دار میده سر روزه اونم دایی توری خواهم گو زامن از گام دوستی زامن. هم یه زنگ تزه گام دوش خواهم گام زامن الکی زنگ نیزنه حد من یه بوی بابی بسی گوچه کنی پهلوی معرفی کنی که من درستش یه دوست رو کاری دیدم چیه آقا کنم که بینی چشم کنم کار خوبی نچی کار خوبی نچی هم کنم بسیم درد سر هم زامن هم من بدبخت هم من چه کنم مثل یه رای چه کنم ما چه خوش بیشتره همه واسه دردش برد تو بجرانه زندانیشه بیشتری کن زندونیش هم بیشتری کن فابقه دلسی خود بسوزه حالا دلسی من نیسوزه سی خود بسوزه چند به زندان یه جوونیه خیلی تا که به زندان واسه بدبختی بچشی همه چه کنم همه چه کنم گم یه کمی خوشحاله بیام میگم مرسید اومد تا معادی مدوشی کنم سی کاری کنم نه به حرفم گوشیده نه کارم داره بیا تا این نواز کنم بخیر دوست ندارم بیه گام و مگو ایام خوشی چی دونست کنم حتما چی که نیست ماسته اصلا نگه یه چه کاری بچردم خدای کارم بچرد خوش نکرد باسا چه کنم حالا بلی اصلا تو نیسترم نزنی تیه وسیله نسونیستیم و کار بیکار و بیری نه کاری داری نه اینی داری مثلا چی مسعود مثلا بگو از اینا گناه داره بالاخره یا که من خرجش مویه درد سری درست نکنم هی درد سر درستی کنم چه معرفی بچردیم ما گفتیم بیا برن ته شاچی نه شاچی رو زایتی ده نوم خوب حالا شوخا کورو بخوزن سرپنه هم ناره چه بخواه زای هر جا که برای خیلی گرانش همیشه خوش بیا خوش معرفی کنه بنفشه نه تا بیای ایتونی لمش تا برخش معرفی کنه دقیقا زندونیش بیشتر نکنه ببینی 4 ماه 5 ماه بیشتر زندونیش بیشتری امو زندونی خشه بچشه بیا و در من شرایط من بهتری کنه نی کنه دقیقا پراتو بیا چی بخوام گوزنه تو بیده من خود نیخوری اصلا این کار جای محسود هم چیده اصلا ده رت غذا نخوری درستی بود لا شوخ جای ناره برا ناراتش نبوی امیرو خب باشه دا بیای خورده بخوام بینم بیای خورده بخوام
دونست خواه فرار کنه حداقل گوششن یا علی اصغر باش تماس بشه باشه الان نرم برای گم حالا رم اومای سیتی رو اومای سیتی کار دارم کار تا بگو رفتی بکرو رفتم واسه خود دعوا کنی خود کار بهتر بیخ پیدا با کنی پیلت نه چه پیلو آوردم 3 تا پلاسی خرجی داشته بود تا اومدی نیست من اصلا پیلت رو نمیخوام چه من اصلا پیلت رو نمیخوام وقتی هیچی برای هر دار من نمیخوام پیلت رو دیگه میخوام برم نمیخوام میتونم بیستم کار دارم باید برم خبره کو من برم کار با شاکی در شدم با شاشی سیست زرچه با شاکی چی گفتم چیزی نیه رو بایدی درگی رو درجی رو بی مایه بلست شد نه ای پیلالا کرو شادی نه رفتم اول رفتم سر کار بعد ما مسئول که خواستم بیام رفتم تو شاکی بعد درگی رو درجی رو بی چون چه تایی لبخند میزنی یک کاری کردی این کار بیچار من لبخند زد منو فرد مای کار منو پس چردی هرچی چردیه نو خب باشه بیا پیلالا بسو میخوام برم کار از نارو اصلا نه پیلتی کارم نه هیچ چیزی کارم هیچ یعنی دیگه نویسم ماشین آدم دوباره معمولیت دارم دنبال ها پا بگو ده حتما یه کاری کردی که معمول لمو من بیرو نه معمول ما بیرو ها معمول ما بیرو با گفته چه اوما بیته نونم تو بگو گفته ست باب یاندینه خود تو خود گوید باب یاندینه خود ست باب یان من نگوی مرخصی دان که با شاکی درگی رو بیام شاید معمول از یادم اومده من اصلا شاکی کردی درگی رو من باید شد یا مستش اومدم درده چه شد و چوزه مثل شاکی ها کسی ایزه اینه سیم درست کنی تقصیر خوش تقصیر خوش بی پیا و طلب دارتی تو اینی من همش کنم یه چند رو مولت هم بیه تا بتارم طلب تا دور کنم بیمت که من متوهم او دفعی که خسی برای من نگفتم تا باید بری فاناش فایده نه گفتم تا بریم اصلا نجرم بچه ری بریم ایرم تا من میگه چی دوش آقای مراجعه رو خواسته بودی که خیلی فشار اومد فشاره تو من باید برای یه بلسته پیا مردم بیاری ما اتفاقی سیش بسته بوی حالا بدهی نو بیا کارش کنی ولی جای اتفاق سیش بیفته دا با تا آخرام رویسی میزنه یه چیزی یه زندگی چه خیلی سیمی درست کنی خیلی هر روی درد سر زدی وزای چی یه درد مهی دوا کنی هی بتن میکنی خوش عوض شد اصلا خوش زیب و صورت تو خیلی دونی شرایط چطوری سیستم می کار لکنی خوش شروع که خوشم عوض نه ای خواب بدونم پلیس اومه بی ایرو پلیس اومه بی ایرو سیستم بگم شاسی همه چیز با این شاکی زر شد همیسته هاشا که پلیس اومه گفت سروز تو نرفتی سپرانده سپرانده سی من تو نامه بی مرخصی سیسته نرفتی خط معرفی کنی ما رفتم زندان او بندی که ما داخلشون تعمیر خب خواهد هم آقای پراتو همیسته هی درو کنی دروسی کنم یه چی پلیس که فرار شد که قضیه تعمیر معمول چه خاطر من خیلی چندی درو کنی زلیه ما آقای پراتو هی درو کنی با تو بگو مامور ما 23 مونه با بدون مامور ما 23 خب مامور که 3 روز وقت مرخصیش گذشت خشم معرفی نکرد نه ایخام من سیسی با مدرو کنی نرفتم زندان سیسی نرفتی زندان اصلا اول بودم با شاکی صحبت کنم با ما باید گفتیم تا بریم با شاکی صحبت کنیم سیسی گفتیم میخوایم منونم با چه رفتاری نشون با تو اصلا موندم چه رفتاری با آن نشون تو تشریف ما روشن کن نمیخوای چه کنی حالا بیا پیلل بسو تا هم برا تو معمولیت نمید من نه پیلی خواهیم تو من هیچ یتی نخواهیم بیا من رفتی پیانه گویی یه بدایستش آوردیم رفتیم زندان اینه و بیدیم یا خوش زی من
یه رخت معرفی کنی انچه نمونه تو ده نکاره دارم نهید حالا میخوام معرفی حق نوری بیایی اصلا حق نوری بیایی میخوام میره بیست ایگم نمونه تو ای رخت معرفی کنی اگر منخه باب رخت معرفی کنی الان خونی برای خودم معرفی کنم با اول منم این شاکی که زرم باشو بی وضعیت شاچی هیچی نو انشالله چیزی نو برا رخت معرفی که هی هروه در باشه، سیدرون ایران نکو بشا ایز نندونی تا ممکنه برا باشه پیله بسی تا برم من پیدی و تو میخوام پیلت کورو آوردی پیله میدونم. اول رفتم سر از کار کور معلوم تو کار شدی از کور من شما یه رایده آورده بوش مثلا چه رای نه نه امروز من میدونم تیگو رفتم با پیازه با دوش پسی الان همه جوری کنی و من مرخصی نخ اومه بیده نرفتی سر پرونده زامنه زنگی زنه دوباره سیگو آن روی بدان سری دوش برو مته خود نرفتم که با هم بحث کردی سر قضیه آقای این مرادی پیلل کور آوردی میگم امروز رفتم سر کار خب حالا خیلی بگو چی چی میخوام بگم مسعود دست و سرم وردا باشه خواستم در مورد اون قضیه آقای مرادی هم باید صحبت قضیه مرادی تو و مرادی پیرمردی بهتر حرفی زنه تا تو هر روی درد سری دوست کنی وزای چه دردن من دوا کنی من میخوام همین بگم خب بگو اگه خیلی باشه ازدواج کنیم مشکلی نداره خاطر به 40 تن که باشه ازدواج طور نیست ایگون یه چنه و پایت واسان دویت او دوستی خیلی الوسی کنیم با مزرچ خطیری چنی کنی مادر شوهر میتونی کنی من به خاطر ته تعمیری چرنو دیگون بیا بچه من توری سر سالون بیا با سر معلوم هم نیست تا که زندان با 40 تن اورو نیبون دست میری خب ما رفتم مرخصی گرفتم سیته که مشکلیت حل کنی نه بیای برای با شاکی در کنی بزنیش برای بیمارستان مشکلیت بیشتره التماس اشیر خود تا سیته و من نگفتی تا باید بیام متخواستم مزاحمتون رو بگم تو بیاری تای زرات قبلش رفتم سر کار خسته بیام من هم تیش بهش گفتم امی الان رو می سر کار اجازه بهم یه چند رو برم سر کار کنم به دیو تایدام گفت نه بعد خوش شروع چه من باش درگیرو باید درگیرو بری یه پیای جپوی بی حالا بری یه سینی هنزید بری یه حرف بدی بیرای هنزید و حسنش و تو بیشتر اصلا کار نمه طلب کاری را نبی هیچیش بری یه سیدی هم تنزید تو با برای دامش بی خوش دینا نبی خوش کرش بی حالا خوش کره بخطو و تو طلب داری خب طلب داره شکایت کرد منم بس داخل زندان تو با ما بگفتی من آراد آدینان آوردی یعنی اصلا شاید دلش بسوده شاید مبلغش چند حالا خیلی چه کنی این زامن همه زنگ زنه ایران خواه معرفی کنم ایران خواه معرفی کنم تو اگه خواستید با آقای مرادی ازدواج کنی مشکل دارم با آقای مرادی ازدواج من میخوام با آقای مرادی ازدواج کنم بگم به خاطر بچل به خاطر من نه من هیچ قصدی نانچ با آقای مرادی ازدواج من خواستم با مرادی ازدواج کنم معلوم نیست تا که قبل اینکه میرینه بسونی ما معلوم نیست تا که زندان تا هر موقع که من زندان بود تی کار نکن تو من عصبانی نکن این کار زشت انجام نه این ما تا هر موقع بوم این تحسی خب باشه ما میخوام برم معرفی کنم حالا بیا تا یه چی راست نوسی بیا داخل بیا برا داخل بیا برا داخل نه هموش کار کردم ده بیا برا من نمیخوای سبرا یه چی جنگ بالا بزنی بالا بزنی هر رو به یه دردی سری درست کنی وزای که دوای درد ما بودی هر رو یه دردی سری هستیم درست بشین تا ما با تشریف خمه اون رو با تو روشن کنم من هم تی خیلی زنده ای چه کنی تو قرار بیای با اوی آراد آدرینا تو قرار بیای با اوی آراد آدرینا قرار بیا زنده خوبی سیما درست کنی صابونه او ریمانه بسدن ماشین ایره و دست خیسی باش مسافر چشی کنی ایرو می پیانه زی او میره مرخصی تیتنو چردیه میری یا ایتن من ازیتی که نگیتی بیا برای با نگار ازدواج خب من باید چه کنم من یه زنیم من گناه دارم من قرارم با نگار ازدواج کنم نه تو خالت برنامه ریزی حالا از برنامه الیپسی خوشی الی چی تینه حالا تا هم توی تی خری؟ نو تا همی خری؟ بخوام برم معرفی کنم ماموریان خیلی بدیدیم معمولا من بی این هونه ریتونه نایا رفتن اونه ایرونه دوسته همه تینه این چردن همه دین تیجاشتن خب من با چه بچردن
اومد زنگ زن خب گفت اصلا بگون در جریان نیست که اتفاقا واسطه نیست بابا گفت که همین کلبه بگرد اگه بینیش بود ما گون و شو گفتم اصلا در جریان این اتفاقا نیست چه سیت واسطه ایگو متسکنم منو به دست کار تتسکنم اقا پراتورتی یه دقیقه باش حرف بزن حرفا منخ متوجه نی بوی یه دقیقه باش حرف بزن شاید که مردی زوش بهتر بفهمه بگو متعنی دردی چشم تو با میخو محسوخ با منی یه 6 ماه 7 ماه آواره چشم آدایی تا 5 روز من میکنم یه دقیقه باش حرف بزن حالا خیلی کنی؟ دارم خود معرفی کنم با این شاکی چو بیاد قانونی بردن شم کو بیمارستان تا اون حالی چطوره جریان چو لحظه که واسگی اون فرار کرد اومد اون الان زنگ زدن پلیس هر پلیس هم بیومه خدا اصلا این پرونده‌ام به جریان اصلا اصلا آزاد می‌کردم مرخصی هم میدم الان تا اگه برای خطا معرفی کنی طوری که شاکی نزیه بدتر خور نونی مثلا تو نمیدونم خون برن خون معرفی کنم بهتره نه که دوباره مامور بفرستن دنبالم مامور جریان برم محسودای تو بخواه تو با تشریف تا روشه هیچی بخی هیچی نکنی فایده ناره بیا قشنگ برم زندان خب گم باشه گم زندانی تا بچش و سعی اومه ایما خیلی آقا پراتور بالاخره یه قضای تیارسی بچه لن خطای میری الیاس خلن خطای مادر پراتوره تو برای زندانی تا حل کو حداقل و زندان آزاد بوی بهتر یه خواستم برم تشاک دوش فهم مثلا آقای مرادی میره به تخاصی برشه در خیلی فشار اومد مجبورم گم امروز اول رفتم سر کار موسو برگشته که خواستم من گم بتا برم تشاکی باید صحبت کنم فرصتی دید چند رو برم سر کار بدی شبان نه اون فیلم یه جای خواهم سود شنه موسو بر رفت در جلو حالا مو و هم دوشم ود گم اول با آقای مرادی ازدواج کنم مثلا قبلش با میری ازدواج کنیم رو باش ازدواجشون این کار نشردم اون موقع شرایطت بهتر بی الان شرایطت خیلی بدتره به چه امورو ممکنه مثلا اصلا معلوم میری نه میری افش نویلی من هستی همیه شکایت همش نچردم چون ایخوان حداقل میری بالا استشو بود تا زمانه چی میه کلبه پیدا کنه آراد آدرینا و علی اسقر برام تیخون اوسی این فیلمه لعقای پراتور همش میگوشی داره این نه حتی تایتشون نشون پلیسی ده میری نگوی مزنده فقط الان بخاطر بسیلم مجبورم انچه من هندلم نامادری قضیتون چه میری از خودم برای همون رو که بسیله دو نبیتر نه میری اوسی های بینی اوره بسیل مزیت کنی آقای مرادی هم همون رو نه آقای مرادی خمشه نوره آقای مرادی را سر کار همیشه همون تا همو تیمانه چه این مو بویه مازم مو بویه آقای مرادی را بازنشسته بود شب برم خیابون په همون سوچی ما رفتیم بی پارمش کسب آقای پراتور خیدونه من هولدا من میری هلوم نه ربی داخل خیابونو بیاد تا خواست بیاد داشت هلوم خب ایتن همی بویه هدایت شوی بخواه آقای پراتور بیاد شوی بخواه من هیچ شرطی نه باید چی ازدواج کنم نه هیچی تدلتی خواهم با مرادی ازدواج کنم خودم برای با نگار ازدواج کنیم گوی نه نه ما اصلا همچین بپر همچین پکن اصلا نیکنم همی فرچک اتفاقا همی فرچک آقای پراتور بیاد شوی میگم معلوم نیست تا که میزنن حالا که این شاکی نزایم خود پروندن بدتری آقای پراتور تو هم بیاد چه سی بده بخواه دم خیلی نه چه بخوام گلاسا داری آقای داره آدم زیاده سخونه لیونه خیلی ساکنه نکنی حالا چطور مسعود انگار عجله داری من برم قبل که دیسپلی خون برم خون معرفی کنم بهتر شاید اصلا پلیز نیاد اون بالا شاید پلیس نیاید من چه از الیلا پلیس هم بیا ایده با پلیس
کوری دونیم پلیس ایخوا بیا دنبال چی تونی شاکی وقتی زنگ میزنن پولیس شاکی هم به خاطر تلفظش هم به خاطر دعوا زنگ میزنن پولیس نه اصلا نه بودم چی خوب هست بیا آقا پرافور بیا ببرای با دارم زیتون ما اپیلر هم بسو باید پیدر اصلا چی بویم حداقل یه سیب زمینی یه دوزه خیار یه چی بسو فعلا تا بعد چی های پراتور بسته باش کانوری سلامه خدا حافظ بیا آقا پرافور بیا بسیم من سنجریان نیستنه محسوب اصلا و حولیه نه معلومه هیچی که نه انگاری دست پاچه چطور من مرخصیش تمدید کنم که بیا شاکینه بزنه اصلا ما چند بارش نگفتی هونو شروع خیلی با بیننده خدا حافظی کنی هم تا نمیخواد چی کنیم اصلا کار صحبتی کنیم نه این ترتیب ما محسوب معلوم ها بود ترتیب ما محسوب با کار معلوم ها بود خب با بیننده خداحافظی کنم خداحافظی کن نه ارام میرو یه چی دو دقیقه و طبیعت فیلم دارم چی دور بینا قطعی باش خود به خاطر که بیننده عزیز گفتم فیلمی هم به طبیعت بجه هم در حد یکی دو دقیقه داخل هر فیلم طبیعت فیلمی گرام که بیننده عزیزان ناراحت سپاسگزارم که ایده مرتبط لطفاً برای